جشن هالووین در ویلای شمال با اکیپی خوشگذران که قرار بود به خاطره‌ای زیبا و به یاد ماندنی تبدیل بشه، اما با حضور این دختر مو قرمز زیبا، یا بهتر بگم جن ترسناک، تبدیل به تلخترین و ترسناکترین خاطره زندگی میشد. ماجرا از یه استوری بیمزه شروع شد. نیما کدو حلوا رو گذاشته بود جلوی دوربین و با صدای خشدار گفت: هالووین ایرانی با کباب ترش، کی پای است؟ همین کافی بود تا ما 7 دیوونه پنجشنبه بعد از ظهر کوله هامونو بندازیم روی دوشمون و راهی شمال بشیم. من امیرم، عقل کل گروه که معمولاً 2 دقیقه بعد از تشکیل جمع عقل کل بودن رو فراموش میکنه. نیما میزبان پر انرژی و همسرش آوا دیزاینر خوش‌ذوق، لیلا آرام و اهل کتاب، مازیار که عاشق سلامتیه و سجاد و نامزد جدیدش نرگس. جاده چالوس شلوغ بود و نیما پلیلیست مسخرش رو با آخرین حجم صدا گذاشته بود. مازیار قرم زد که این ساسی مانکن رو عوض کن تو رو خدا، و آوا فیلم میگرفت برای ریلز اینستاش. منم چای لیوانی دستم بود و دعا میکردم ویلای بابای نیما اینترنت داشته باشه که لااقل موقع خوشگذرونی بتونیم استوری بذاریم. به ویلا رسیدیم. یه ویلای سفید رنگ با سقف شیروانی و حیاط بزرگ. درخت خرمالوی کنار دیوار بوی نم شمال و صدای قورباغه ها حس خوبی میداد. وارد حیاط شدیم. یه دستشویی انتهای حیاط خودنمایی میکرد. یه اتاقک فلزی با در زنگ زده و آینه کدر. نیما با خنده گفت: بچه ها دستشویی داخل خونه خرابه، ولی این بیرونیه حال میده، امشب مناسب هالووینه. نیما تا رسید سریع رفت سراغ بساط شام. جوجه ترشا رو به سیخ زد. آوا هم که با حوصله مشغول چیدن میز بود. همه مشغول بودیم که سجاد و نرگس هم رسیدن. بار اول بود که نرگس رو میدیدیم. تیپ و قیافه عجیبی داشت. موهاش قرمز بود، قدش کوتاه، صورتش سفید و بیروح و البته بدون هیچ گریمی کاملا مناسب هالووین. شام آماده شد و خوردیم. بعد از کلی شوخی و رقص و خنده بنا شد فیلم ببینیم. تنقلات بخوریم و دعا کنیم برق نره. نرگس از اون آدما بود که کم حرف میزنن. سجاد شیطنت میکرد ولی حواسش به نرگس هم بود. آوا جلوی تلویزیون میز کوچیکی چید با پاستیلای عجیب شبیه چشم و دندان. مازیار با احتیاط یه دونه برداشت و گفت: اگه قند خونمو ببره بالا قاتلم تویی یا؟ نیما چراغا رو خاموش کرد و فیلم ترسناک رو پلی کردیم. وسطای فیلم مجبور شدم برم دستشویی. سجاد زیر چشمی نگاه کرد و گفت: برو دستشویی توی حیاط، اصل هالووین اونجاست. چراغ زرد حیاط سایه ها رو بلند و لاغر رو کشیده می کرد. باد خیس روی پوستم می نشست. در فلزی دستشویی قیش صدا کرد و باز شد. در رو که بستم حس کردم کسی پشت در وایساده. اولش ریشخند زدم به خودم و گفتم که توهمی شدم، اما بعد سایه‌ای رو دیدم که روی شیشه مات در تکون خورد. گفتم: نیما مسخره بازی در نیار، اما جوابی نیومد. به خیال اینکه قبل از اینکه اونا غافلگیرم کنن من غافلگیرشون کنم در رو ناگهانی باز کردم، اما هیچ کس پشت در نبود. اطراف رو نگاه کردم، هیچ کس نبود. یه نفس عمیق کشیدم و برگشتم داخل دستشویی. وقتی کارم تموم شد و اومدم بیرون راه افتادم به سمت خونه که دیدم یه سایه سریع از کنار دیوار رد شد و رفت سمت دستشویی. چرخیدم و نگاش کردم. یه دختر قد کوتاه با موهای قرمز و لباسی عجیب. گفتم: نرگس. یه لحظه سرش رو برگردوند.
از دیدن چهرش نفسم بند اومد، اما سریع برگشت و وارد دستشویی شد. من لبخندی از سر ترس زدم و گفتم خب لابد دختره رو جو هالووین گرفته، گریم ترسناک زده. اما تا رسیدم داخل خونه نفسم توی سینم خشک شد. نرگس کنار آوا نشسته بود و مشغول ادیت ریلزش. سرش پایین بود. بهت زده پرسیدم نرگس تو مگه الان نرفتی دستشویی؟ سرش رو بلند کرد، خندید و گفت نه چرا؟ گفتم هیچی، فکر کردم رفتی دستشویی. نشستیم پای بقیه فیلم و من همش توی ذهنم تصویری که دیده بودم رو مرور می کردم. نصف شب شد. بعد از خوردن چیپس و ذرت و دیدن 2 فیلم هر کس یک گوشه‌ای پناه گرفت. نیما و آوا توی اتاق خودشون خوابیدن، بقیه خانوما توی یکی از اتاقا و ما پسرا هم توی پذیرایی. هر کدوم یک گوشه جا پهن کردیم. من و مازیار سرمایی کنار بخاری نفتی که خشخش میکرد و بوی نوستالژی میداد جا انداختیم. مازیار مثل همیشه خیلی زود خوابش برد. سجادم ایرپاد تو گوشش بود و داشت اینستا رو زیر و رو میکرد. منم معمولا زود خوابم میبره، اما اون شب ذهنم درگیر چیزی بود که دیده بودم و خوابم نمیبرد. حدود 3 ربع گذشت که متوجه سر و صدایی عجیب شدم، شبیه به صدای ناله. اطرافم رو نگاه کردم. از سمت مازیار بود. انگار با یه نفر زیر پتو بود. تعجب کردم. یعنی با کی بود؟ تنها دختر مجرد گروه لیلا بود، اما لیلا دختری نبود که بخواد این کارو بکنه. به هر حال خودم رو زدم به کوچه علی چپ. چند دقیقه گذشت. دیدم سر و صدا زیاد شد و بعد صدای نفسی می اومد که انگار داره خفه میشه. صدا زدم مازیار، جواب نداد. عصبانی شدم و پتو رو دادم کنار که ناگهان متوجه همون موجود عجیبی شدم که توی حیاط دیده بودم و شبیه نرگس بود. روی مازیار نشسته بود. تا من پتو رو زدم کنار عین برق بلند شد و رفت سمت حیاط. پریدم سمت مازیار. وقتی دیدمش اون توی رگ‌هام یخ کرد. مازیار تکون نمیخورد. چشماش باز بود، اما مردمک چشمش چرخیده بود و فقط سفیدی چشمش مشخص بود. داد زدم نیما، سجاد. همه ریختن توی اتاق. نرگس تا صحنه رو دید عقب رفت و به چارچوب تکیه داد. نفس میزد. نیم ساعت بعد آمبولانس اومد. بردنش بیمارستان و گفتن ایست قلبی کرده. با چشمای باز به برگه ها نگاه میکردیم. کسی که همه چیزشو کنترل میکرد و مدام به فکر سلامتیش بود چرا باید سکته قلبی بکنه؟ و به همین سادگی مازیار رفت توی یه قاب عکس با روبان مشکی. باورمون نمیشد. من ماجرایی که اون شب دیده بودم رو برای دوستام تعریف کردم، اما همه مسخرم کردن و گفتن توهم زدی. حالمون خیلی بد بود. مرگ نابهنگام مازیار تأثیر خیلی بدی روی همه، به خصوص روی من گذاشته بود. من میدونستم که مرگ مازیار مربوط به همون موجودی میشد که شبیه نرگس بود، ولی کسی حرفم رو باور نمیکرد. اما چند هفته بعد سجاد اومد پیشم و گفت من و نرگس به هم زدیم. گفتم چرا؟ گفت راستش همون موجود عجیبی که تو دیدی رو منم گاهی میدیدم. از وقتی با نرگس نامزد کردم مدام اتفاقای بد برام میافتاد. دیگه این آخری ها ازش میترسیدم. برای همین باهاش کات کردم. من که تصور اون موجود عجیب و ترسناک از ذهنم بیرون نمیرفت، هر شب کابوس میدیدم که داره زیر پتو مازیار رو خفه میکنه و بعد به سمت من میاد و از خواب میپریدم. نیما گفت بیا بریم پیش دعانویس. یه دعانویس کاربلد میشناسم. من که همیشه ادعای عقل کل بودن داشتم و اعتقادی به این چیزا نداشتم، همون لحظه گفتم باشه بریم.
خونه مرد دعانویس نزدیک میدان خراسان بود. مرد لاغر و آرامی بود با چشمهای سیاه گود رفته. دعانویس گفت ماجرا رو تعریف کنیم. نیما گفت و گفت. من فقط اونجا که لازم بود سر تکون میدادم. پرسید اسم دختر چی بود؟ گفتم نرگس. مکث کرد و بعد آرام گفت نرگس همزاد داره. همزاد جن. گفتم همزاد جن چیه دیگه؟ گفت بعضیا وقتی متولد میشن یه جن هم با اونا متولد میشه و همیشه همراه و مراقب اوناست. گاهی این همزاد حسود میشه و از هر چیزی که بخواد همزادش رو ازش دور کنه متنفر میشه و هر کاری میکنه برای اینکه اون رابطه رو به هم بزنه. یه دعا داد به من و گفت همیشه همراه هم باشه. یه دعای دیگه هم داد که زیر بالشم بذارم. من از اون شب بهتر شدم، اما نمیدونستم تأثیر دعا بود یا اینکه دیگه توی ذهنم پذیرفتم و قبولش کردم. چند هفته گذشت. یه روز بارونی پاییزی داشتم توی یکی از خیابونای شلوغ تهران راه میرفتم که ناگهان در میان جمعیت یه چهره آشنا دیدم. دختری با موهای قرمز. آره، نرگس بود. دست در دست مردی قد بلند و خوش قیافه. نرگس به نظر خوشحال می رسید. توی همون لحظه نرگس سرش رو چرخوند و نگاهش به من افتاد. چشماش گرد شد. بعد سری نگاهش رو برگردوند و مرد رو محکمتر گرفت. اما من چیز دیگه‌ای هم دیدم. پشت سر نرگس میون جمعیتی که از کنارش میگذشتن برای یک لحظه یه صورت دیگه هم بود. یه دختر با موهای قرمز و چشمان کاملا سیاه و ترسناک. چند لحظه بعد در میان جمعیت ناپدید شد. در جا میخکوب شدم. قلبم به شدت میتپید. حالا فهمیدم که دعانویس راست میگفت. این جن حالا یه شکار جدید داشت و نرگس چه میدونست و چه نمیدونست همچنان در چرخه‌ای از وحشت گرفتار شده بود. اما یه سوال جدید توی ذهنم شکل گرفت. آیا نرگس واقعا بیخبر بود از این همزاد یا دانسته وارد رابطه هایی می شد که آخرش به شر می رسید؟ اگه از این داستان لذت بردید برای حمایت از ما لطفاً لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا داستان‌های پرهیجان بعدی رو از دست ندید.